سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این مدل بافت رو میخوام توضیح بدم که یکی از ساده ترین مدل بافت ها هستش. ببینید قسمت پشت و قسمت رو و پشت یعنی هیچ فرقی با هم نداره. ببینید دوستان، و هیچ نخی هم هیچ جا گره زده نمیشه، که یک تکنیک بسیار ساده داره، یه فرمول داره که اون رو براتون توضیح میدم و اینها خود به خود به این صورت در میادش. یعنی اگر اون تکنیک رو رعایت بکنید به این صورت بافتتون بافته میشه و اصلا هم نیازی نیستش که به الگو نگاه بکنید و بخواید از روی الگو دونه ها رو بشمارید و رنگ بندی ها رو انجام بدید. ببینید اگر بخواید رومیزی ببافید با این مدل، میتونید از کلاف آلیز دیوا استفاده بکنید دوستان، از 2 تا رنگ. این الان رنگ بندی این به صورت باتیک هستش، یعنی اینکه رنگ بندی داخلش هست. میتونید مثلا از این استفاده بکنید و یک دونه هم از رنگ متفاوتش سفید استفاده بکنید و برای رومیزی استفاده بکنید. اگر بخواید که مثلا رو متکایی ببافید، شما اندازه اون بالش یا متکاتون رو اندازه میگیرید و زنجیره میزنید و من بافت رو براتون توضیح میدم. یعنی هر چیزی که بخواید ببافید خودتون اندازه گیری بکنید و به همون اندازه ببافید. برای بالشی هم از همین آلیز دیوا میتونید استفاده بکنید. اگر بخواید با این مدل پتوی نوزاد ببافید دوستان، از آلیز بیبی بست استفاده بکنید یا مارکای دیگه ای که برای کودک و نوزاد هستش، از اونها میتونید استفاده بکنید. خب بافتمون رو الان با هم شروع میکنیم. فقط این که یه توضیحی بدم. ببینید الان من یه بافت دیگه ای رو انجام دادم با یه کلاف دیگه که ضخیم‌تر هستش. بافتم به این صورت در اومده. ببینید لوزی هایی که اینجا هست بزرگتر هستش، یعنی این دست خودتون هستش که بخواید این مدلتون بزرگ یا کوچیک بشه. الان اینو من این قسمت ها رو 15 تایی در نظر گرفتم، ولی توی این بافت 12 تایی در نظر گرفتم. شما میتونید اگر بخواید بزرگتر باشه 20 تایی در نظر بگیرید دوستان، که الان براتون توضیح میدم که منظورم چی هستش. خب برای شروع کار ابتدا باید زنجیره بزنید. ببینید اگر من بخوام مثل همین ببافم، فکر کنید که مثلا میخوایم برای یه بالشت ببافیم، ما اندازه گیری میکنیم و زنجیره میزنیم به اون اندازه. نگاه کنید اگه بخوام مثل همین ببافم به صورت 12 تا 12 تا، الان 72 تا باید زنجیره بزنم. ببینید این قسمت 12 تا 12 تا 12 12 12 و 12 تا. حواستون باشه باید به صورت جفت جفت باشه، یعنی هر یه دونه این مدل جفتی هستش. نگاه کنید الان یک دونه، این 2 تا و این 3 تا. خب برای شروع کار حالا زنجیره رو به اون تعداد بیشتر هم بزنید بهتر هستش دوستان. من الان زنجیره ها رو میزنم. فقط زنجیره ها رو نباید سفت بزنید. کلا این بافتیه که اگر سفت ببافید زیبایی خودش رو از دست میده. باید یه کمی، حالا خیلی شلم نه، ولی راحت ببافید دیگه، سفتش نکنید این زنجیره ها رو کلا. خب من زنجیره ها رو میزنم. برای اینکه من سریعتر بتونم بافت رو براتون توضیح بدم، ببینید 1 2 تو 2 تا قسمت تو این 2 تا مدل براتون توضیح میدم. الان ببینید پس میشه یه دونه 12 تا، 2 تا، 3 تا، 4 تا 12 تا من سر انداختم، میشه 48 تا زنجیره. 48 تا زنجیره زدم، یک مقدار هم بیشتر که اگه بیشتر باشه بهتر هستش، در انتها میشه بشکافید. خب بافتم رو شروع میکنم. ببینید روی قلابم یک دونه به این صورت نخ رو میندازم و از همون زنجیره ابتدایی قلاب رو وارد میکنم. ببینید از اینجا و بعد 3 تا رو با هم در میارم. کل بافت ما به این شکل هستش. خب این الان یک دونه، این رو حساب بکنید. بعد دوباره همین کار رو تکرار میکنم تو زنجیره بعدی.
این دوتا 12 تا به این شکل میبافم با نخ سفید. 3 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 7 8 9 10 11 12. خب این 12 تا رو به این شکل بافتم. حالا نخ رنگیم رو اضافه میکنم. من میخوام از این رنگ استفاده بکنم دوستان که رنگ بندی داره. فقط حواستون باشه اگر مثلا دارید از سفید استفاده میکنید توی این سفید نباشه. حالا اینم باز یکم شبیه هستش ولی خب همین رو استفاده میکنیم. ببینید نختون رو به این شکل بگیرید، اضافه بکنید اینجا. یکم باشه کافیه. اینقدر. بعد این نخ رو بپیچید دور قلابتون به این صورت. بپیچید دور قلابتون. این نخی که اضافه کردید این تکه با این نخ سفید رو به این صورت توی دستتون بگیرید. ببینید این رو دور قلاب بپیچید و بعد 12 تا باید از این رنگ ببافید. خب از زنجیره بعدی شروع میکنیم. این دوتا رنگ هم ببینید میره داخل. به خاطر همینه که هیچ نخی گره زده نمیشه و دیده نمیشه. توی داخلش ما این رو رد کردیم. این رو یکمی نخ سفید رو یکم بکشید، خیلی نکشید چون که باید این یه زنجیره مشخص باشه. ببینید من الان اینو بردارم. پس این دوتا رو به این صورت بگیرید. الان یک دونه با این رنگ بافتم. دوباره تکرار میکنیم. دوتا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 1 2 3 4 5 6 7. حالا اینو میتونید آخرش رو هم بچینید. 8. ببینید این رنگ سفید از داخل این رد میشه. بعد که بخوایم دوباره با سفید ببافیم نیازی نیستش که نخ رو بخوایم گره بزنیم. 4 5 6 7 8
9 10 11 12 این نخی که این قسمت هست یکمش مونده، این رو میتونید از ته بچینید. خب ببینید پس 12 تا به این رنگ رو بافتم، 12 تا این رنگ رو بافتم. بعد این الان یک مدل. حالا رنگ ببینید الان هم سفید هست هم این رنگمون. خب این رو میذارم، این الان باید زیر بره دیگه. نخ سفیدم رو باید بردارم باهاش 12 تا ببافم. همون کار رو دوباره تکرار میکنیم و این دفعه این نخ صورتی میره زیر. 1 12 تا باید ببافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. خب ببینید 12. الان اینو نگاه بکنید، اگر من این رو بکشم خیلی دقت کنید این عبه میره. حواستون باشه وقت بافتمون اشتباه در میاد. به خاطر همین این رو نباید خیلی بکشید، حواستون باشه دیده بشه. یعنی دقیقا باید این زنجیره‌ای که اینجا بعد از اینکه رنگ رو تغییر دادیم هست به اندازه زنجیره های دیگه باشه که ما ببینیم بتونیم ببافیم. پس نخ رو خیلی زیاد هم نکشید، یعنی باید کنترل بکنید نخاتون رو. خب حالا نوبت این رنگ شد. این رو میذارم زیر، 12 تا با این رنگ میبافم. 1 2 الان ببینید خیلی گشادم نباید باشه، یکم 2 3 4 5 6 7 8
الان تکنیکی که باید به کار ببریم رو براتون توضیح میدم. 9 10 11. من میخوام توی این قسمت فقط براتون اینقدر رو براتون توضیح بدم. شما هر اندازه ای رو که مد نظرتون هست سر بندازید و ببافید. ببینید دوستان، خب گفتیم که زوج باید باشه. این 1، این 2. الان اینجا با سفید شروع شده، اینجا با حالا این رنگ سرخابی هستش تموم شده. ببینید این 12 تا دونه، 12 تا آخریه باید یک دونه کمتر باشه. یعنی اگه من 12 تایی انداختم، آخری باید 11 تایی باشه. اگر شما مثلا میخوای 20 تایی باشه این قسمتاتون، آخری باید 19 تا باشه. اگر 10 تایی هست، آخری 9 تا باشه. کلا یک دونه این آخری باید کمتر باشه. در واقع ما همه رو به همون تعداد میبافیم، ولی به این صورت. الان من این رو یک زنجیره میزنم، به آخر که رسیدید یک دونه کمتر یک زنجیره میزنم. این در انتها میتونید این شکافته میشه، زنجیره های اضافی. یک زنجیره میزنم، برمیگردم. ببینید این دوتا نخی که دارم، این سمت زیر میندازم. خب الان من اینجا چند تا بافتم؟ 11 تا. 12میه رو میام بالا میبافم به این صورت. یک دونه نخ دور قلاب میپیچم از همون سوراخی که اولی میبینید اینجا. ببینید توی این قسمت ها ما میخوایم بافتمون رو انجام بدیم. توی این قسمت ها این نخ سفید رو میام اینجا با دستم نگه میدارم، چون دوباره باید این نخ سفید رو هم با خودمون ببریم تا به اینجا برسیم با سفید ببافیم، دقیقا مثل رج قبل. خب نخ رو دور قلاب پیچیدم. از اولین سوراخی که میبینم اینجا، ببینید این نخ سفید رو هم اینجا این به این صورت قرار میدم که داخل بره. بعد این رو میبافم. خب 11 تا قبلش بافته بودم، این میشه 12 تا. یعنی بازم 12 تای ما کامل شد، فقط تفاوتش اینه که یک دونش رفت بالا. این کارهایی که انجام میدیم باعث میشه که اون ته بیفته. خب الان باید 12 تا با سفید ببافیم. این نخ سرخابی رو زیر میگیرم، یکم میکشمش به این صورت و 12 تا دوباره شروع میکنم به بافتن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ببینید این قسمت رو فراموش نکنید، این قسمت وسط ها. 9 10 11 12. خب 12 تا با سفید زدیم. الان نوبت این رنگه. این زیر قرار میگیره، این رو میگیری دور انگشتتون. بعد دوباره 12 تا این رو میزنید، میبافید. 1 یکم میکشم، 2 3 4 5 6 7 8 9.
ببینید این قسمت این وسط هم یه دونه هست. ده، 11، 12. خب حالا این نخ دوباره میره زیر، این میادش رو، اینو یکم سفتش میکنیم. 12 تا با رنگ سفید. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11 و 12. خب ببینید پس چجوری شد. این 12 تا، 12 تا سرخابی، 12 تا سفید. قسمت آخر گفتیم یک دونه باید کم باشه، 11 تا. یک دونه ای که کم بود میره بالا، میشه 12 تا. دوباره 12 تا، 12 تا، 12 تا. الان ببینید این قسمت 11 تا بود دیگه، اینجا باید الان 10 تا بشه. یک، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. ببینید دونه آخر دهمی اینجا هم یه دونه زنجیره هست، نگاه کنید. 2 تا پراشو میگیرید، 10 تا. پس اون ور 11 تا، الان میشه 10 تا، بعد 9 تا، 8 تا، 7 تا، 6 تا، به همین صورت. خب الان اینجا 10 تا هستش، یک دونه زنجیره میزنید، اینجا یک دونه زنجیره میزنید، ببینید برمیگردید. این 2 تا نخایی که داریم این زیر هستش. خب 10 تا، ما باید 12 تا رو کامل بکنیم. این نخ سفید رو به این صورت بگیرید، 10 تا یه دونه میزنید روی میل، از همون سوراخ اول این سفید هم از این زیر رد میکنید. این میشه 11 تا، این میشه 12 تا. خب الان نوبت سفید هستش. سفید رو میگیریم، این رو زیر میندازیم، 12 تا دیگه میبافیم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. ببینید اینجا 8، 9، 10، 11، 12. من این 12 تایی ها رو میبافم، فقط قسمت های آخر رو براتون توضیح میدم. پس 12 تایی رو میبافم، میرسم به اینجا براتون توضیح میدم. خب من 12 تایی ها رو بافتم. ببینید الان به این شکل در اومده بافتمون.
خب الان ببینید خب پس شد 11 تا، بعد اینجا شد 10 تا، دو تاش رفت بالا. الان اینجا باید چند تا بشه؟ 9 تا باشه، درسته؟ اگر درست بافته باشید 9 تا هستش. 1 2 3 4 5 6 7. ببینید اینجا الان 2 تا زنجیره هست. 7 8. این آخری رو هم باید اینجا بزنید. 9 تا. یک زنجیره میزنم، برمیگردم. 2 تا نخا رو زیر قرار میدم. این 2 تا نخا رو زیر قرار میدم. خب الان اینجا 9 تا شد، درسته؟ باید تا 12 تا ما اینو کامل بکنیم. زنجیرم رو میزنم. اولین سوراخ، این نخ سفیدم زیر میزنم. این شد 10 تا. دوباره 11 تا. خب 12 تا هم کامل شد. به همین صورت الان دوباره 12 تایی ها رو من میبافم تا برسم به قسمت آخر. اونجا دوباره براتون توضیح میدم. الان 12 تایی ها رو من میبافم. 1 2 3. به همین ترتیب 12 تایی ها رو میبافم. خب آخرین بار اینجا بود دیگه. 9 تا، 3 تا هم رفت بالا شد 12 تا. بعد 12 تا بافتم. الان این قسمت آخر هستش. خب اینو میندازم زیر. الان باید چند تا باشه؟ 8 تا باشه. خب 1 2 3 4. چرا آهسته میبافم؟ 5 6 7. اینجا هم فراموش نکنید دوستان، دونه آخر اینجا هستش. 8 تا. خب 8 تا. یه زنجیره میزنم، برمیگردم، ادامش رو بالا میزنم. نخ سفیدم رو میذارم اینجا. 8 تا. ببینید از همینجا این نخ سفیدم اینطوری میکنم. این میشه 9 تا. 10 11 12. این نخ سفید رو باید یکم بکشید. 12 تا. بعد خب 12 تا کامل شد. الان 12 تایی های قسمت وسط رو میزنیم. 1 2 3 3 4. من 12 تایی ها رو میزنم، میبافم. الان بافتمون ببینید به این شکل در آمده. خب پس اینجا اول 8 تا شد، بعد 4 تا رفتیم بالا، 9 10 11 12 تا. بعد 12 تا که کامل شد، بافت 12 تاییم رو ادامه دادم. الان رسیدم به این قسمت آخر. بعد با نخ سرخابی ببافم، درسته؟ 12 تای سفید رو بافتم. خب الان اینجا باید 7 تا شده باشه. اون سمت 8 تا بود، دوباره کم میشه. خب بافتم رو ادامه میدم. 1 ببینید تو این قسمت رو باید بزنید. 2
3. من آهسته تر می بافم. 4. 5. 6 و دونه آخرم که گفتم این قسمت، ببینید اینجا اینم میشه 7. یه زنجیره میزنیم و ادامهش رو باید قسمت بالا ببافیم. 7. ببینید این قسمت 8. 9. 10. 11. 12 تا کامل شد. به همین صورت دوستان ببینید اینجا 7 شد، 12 تا 12 تا کامل میکنید، این قسمت میشه 6 تا. بعد 6 تا هم بالا باید بشمارید تا 12 تا بشه، دوباره 12 تا 12 تا ادامه میدید. ببینید من از روی این براتون توضیح میدم. به همین صورت هستش. 6 تا، بعد 6 تای بالا رو میبافید، بعد بافتتون رو ادامه میدید 12 تا یا رو، اینور میشه 5 تا، اضافهش دوباره میره بالا 4 تا، 3 تا، 2 تا، 1 و بافتتون به این قسمت که میرسه یعنی رج 12 مدلمون کامل میشه دوستان. یعنی چیز خاص دیگه ای نداره که من بخوام مثلا کلا براتون ببافم. کلا تکنیک به این صورت هستش، یک تکنیک ریاضی هستش که باید به این صورت یک دونه اینجا کم میشه، دونه که کم شده بالا میبافید 11 تا، یه دونه بالا میشه 12 تا، این ور 10 تا، 2 تا بالا میشه 12 تا. به همین صورت بافتتون رو ادامه میدید و هر چند تا مدلی که بخواید رو میتونید ببافید. فقط من این قسمتی که ببینید الان اینجا این حالا لوزی در نظر بگیریم که سفید تموم شده، لوزی بعدی ببین با رنگ آجوری شروع شده که من تا اینجا اینو بافته بودم، فیلم گرفتم، از اینجا براتون دوباره توضیح میدم. یعنی چیز خاصی نداره ها، همون ادامه هستش، فقط رنگ بندی ها ببینید خود به خود تغییر میکنه و بافت ما به این شکل در میادش. اینجا که سفیده بالاش آجوریه، اینجا که آجوریه بالاش سفید هستش. کل تکنیک همینیه که بهتون گفتم، فقط باید دقت بکنید که زنجیره رو جا نذارید و اون زنجیره آخری رو که هست اون رو هم ببافید که دونه هاتون کم نیادش دوستان بعد از اینکه 12 رج بافتیم اولین مدلمون تموم میشه. حالا دومین مدل رو که میخوایم شروع بکنیم دوباره از این قسمت شروع میشه، فقط تفاوتش این هستش که خودش رنگ ها تغییر میکنه. یعنی که اصلا نمیخواد شما کاری انجام بدید، اگر با دقت ببافید به این صورت در میاد. الان ببینید این قسمت که اینجا ببینید مثلا سفید هستش، الان قسمت بالاش رنگش آجوری رنگ میشه، به همین ترتیب عوض میشه. بعد اینجا الان مثلا لوزی هایی که داریم اینجا به این صورت، حالا اگه لوزی در نظر بگیریم سفید هستش، قسمت بالاش لوزیش میشه آجوری رنگ، اینجا که آجوری رنگ سفید میشه. الان توی 13مین رج پس بافتمون باید به شکلی در بیادش که رنگ ها تغییر میکنه و دومین گلمون در میاد. الان ببینید اینجا این سفید رو من شمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا هستش. الان 12 تا هست، با این رنگ بافته میشه و این قسمت هم 12 تا میشه. فقط خب این نخ سفید رو اینجا قرار میدم، یک دونه زنجیره میزنم اینجا به این صورت، این رو سفتش میکنم، اینجا نگه میدارم، به این صورت دوباره بافتمون رو شروع میکنیم. این نخ سفید زیر قرار میگیره، ببینید دوستان اینجا میزنید، از همین سوراخی که این قسمت هست میزنیم و بافتمون رو ادامه میدیم. 1 2 3
4 5 6 7 اینو میکشمش 7 8 این رج رو من تا آخر میبافم براتون 9 10 11 و این قسمت 12. ببینید اینجا 2 تا 12 تا روی هم قرار میگیره. بعد این از اینجا رج 13 هم هستش و با مدل بعدیمون شروع میشه. خب حالا این رنگ آجوری رو این سمت قرار میدم. الان با سفید میبافم. دوباره 12 تا باید ببافیم. ببینید دوستان این رو خیلی سفت نباید بکنید، چون سری بعد که میخواید ببافید دیگه مشخص نیست و فراموش میکنید بافتتون اشتباه در میاد. یعنی دقیقاً اندازه همین قسمت هایی که بافتید باشه، زیاد نکشید. 1 حالا ببینید این گشاده یه ذره بکشم درست میشه. 12 تا هم اینجا میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. خب ببینید این نخی که این زیر قرار داره رو خیلی گفتم نکشیم، چون این کشیده میشه، فشرده میشه و دیگه معلوم نیست سری بعد. به همین ترتیب من اینا رو میبافم 12 تا 12 تا و قسمت آخر رو دوباره با هم میبافیم. خب پس به چه صورت شد؟ 12 تا آجوری، 12 تا سفید، 12 تا آجوری، 12 تا سفید، 12 تا آجوری. الان اینجا باید 11 تا به رنگ سفید ببافم، یعنی دقیقاً رج اول رو تکرار کردم، با این تفاوت که رنگ ها با هم جابجا شده. سفید اینجا آجوری هستش، اینجا آجوریه، اینجا سفیده، به همین ترتیب. پس الان اینجا باید رنگمون رو سفید ببافیم و 11 تا. 1 این رو یکم میکشم، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ببینید دقیقاً 11 تا شد. اینم 11. این نخ رو هم یکم میکشم. خب الان 11 تا شد. ما باید 12 تا کامل بشه، درسته؟ یعنی مثل همون قبل میشه. حالا بازم اینو براتون توضیح میدم. خب الان من یک دونه باید ببافم تا کامل بشه. اول یک زنجیره میزنم، برمیگردم و یک دونم رو کامل میکنم. این نخ رو میارم این سمت، از زیر میارم بالا و به این صورت این یک دونه رو میبافم، میشه 12 تا. خب اینجا 12 تا کامل شد و بافتم رو دوباره ادامه میدم. به همین صورت دیگه تکرار میکنیم دوستان. دوباره 1 2 3
4 نخل میکشم 5 6 7 8 9 اینجاها رو دقت بکنید که فراموش نکنید 10 11 و 12. خب ببینید به این صورت در اومد. پس اینجا شد 11 تا، یه دونه اومدیم بالا میشه 12 تا. دقیقا همین کارهایی که این پایین انجام دادیم رو دیگه انجام میدیم. حالا هر چقدر که بخواید ببافید خودتون اندازه میگیرید و بافتتون رو ادامه میدید. دوستان بافت ما به انتها رسید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید. اگر دوست داشتید عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید دوستان. خدا نگهدار.